میخوایم یک در واقع بازی کوچیک به حالت پازل مانند بسازیم. زمانی که کاراکتر شما وارد این دالون میشه، در اول رو باز میکنه و در دوم رو باز میکنه و زمانی که میخواد خارج بشه، در سوم از شما یک کلید میخواد. سلام، خوش اومدید به یک ویدئوی جدید. توی این ویدئو میخوایم با هم دیگه بلوپرینت اینترفیس رو بررسی کنیم و چه کارهایی میتونیم با بلوپرینت اینترفیس بکنیم. بلوپرینت اینترفیس در واقع همونطور که روی آیکونش میبینید یک پل ارتباطی بین بلوپرینت های مختلفه. از جمله کارهایی که بلوپرینت اینترفیس میتونه بکنه اینه که منطقهای مختلف، توابع و متغیرهای مختلف رو میتونه بین بلوپرینت های مختلف به اشتراک بذاره و منطق بلوپرینت ها رو به هم دیگه وصل کنه. حالا این یعنی چی؟ اگر ویدئوی قبلی رو دیده باشید، ما یک سری آبجکتی ساختیم که میتونستیم باشون اینتراکت داشته باشیم، تعامل داشته باشیم. مثلا گابلتی که ما ساختیم، اومدیم یه مش واسش تعریف کردیم، یک دونه کولیژن براش تعریف کردیم که سطح برخورد رو بیاد بررسی کنه واسه ما و زمانی که برخوردی بین این اکتر و پلیر ما اتفاق میافتاد، یک مجموعه کدی ران میشد. حالا ما اول واسه تعامل اولیه‌مون اومدیم و کست رو انتخاب کردیم، یعنی از روی ایونت بگین اوورلپ مربوط به جام آتشمون اومدیم کست کردیم به پلیر و مجموعه کد رو روی اون ران کردیم. اما چند تا موضوع هست. یکی این که کست کردن به اصطلاح اکسپنسیوه، یعنی خیلی گرونه از بعد پردازشی و شما اگر تعداد آبجکت های خیلی زیادی داشته باشید، این کست ها پشت سر هم دیگه ممکنه توی یه صف قرار بگیرن و بار پردازشی خیلی بالایی رو به در واقع انجین و در نهایت به خروجی شما اعمال کنن. موضوع دوم اینه که زمانی که شما چندین و چند آبجکت داشته باشید، چندین و چند اکتر داشته باشید، مثلا 10 تا از این گابلت ها داشته باشید، یک دونه در داشته باشید یا حالا هر تعداد آبجکت دیگه ای، شما اگر بخواید با کولیژن باکس یا هر نوع کولیژن دیگه ای کدتون رو بنویسید، تعداد نودهای استفاده شده شما خیلی غیر ضروری زیاد میشه و این اصلا بهینه نیست. ما هرچی که میریم جلوتر باید یاد بگیریم که کدمون رو بهینه تر کنیم، بار پردازشی سیستم رو بیاریم پایین تر تا در نهایت خروجی ما خروجی سبکتری باشه. حالا ما به جای همه اینا میایم و از بلوپرینت اینترفیس استفاده میکنیم و در نهایت ما یه همچین چیزی خواهیم داشت. میخوایم یک در واقع بازی کوچیک به حالت پازل مانند بسازیم. زمانی که کاراکتر شما وارد این دالون میشه، در اول رو باز میکنه و در دوم رو باز میکنه و زمانی که میخواد خارج بشه، در سوم از شما یک کلید میخواد. بالا سمت چپ اگر ببینید میگه که کلید مورد نیازمونه. برمیگردیم، دوباره در رو باز میکنیم و کلید اینجاست. یه سری حالا ویژوال افکت جالبم بهش میدیم. کلید رو برمیداریم، برمیگردیم و میبینیم که این دفعه میتونیم در رو باز کنیم. در باز میشه چون کلید همراهمونه و خارج میشه. حالا بریم که اینو با هم دیگه بسازیم. خب اولین کاری که من میکنم اینه که اکتورهایی که قبلا ساختم رو پاک میکنم تا همه رو از اول دوباره با هم دیگه بسازیم. یه دونه کلیدم اینجا داشتیم. اولین کار من میام و توی فولدر بلوپرینت کورسم راست کلیک میکنم، از منوی بلوپرینت اینترفیس رو انتخاب میکنم، تایپ کنم BPI طبق قرارداد. نوع نامگذاری بلوپرینت های ما دقیقاً بر مبنای همون کاری هست که انجام میدن، یعنی بلوپرینت اینترفیس ما با BPI معمولا شروع میشه، یک آندرسکور و حالا اسمش رو هر چی که خواستید میتونید بذارید. بلوپرینت رو باز میکنیم
اولین صفحه‌ای که شما می‌بینید این صفحه هست. ممکنه برای دوستانی که تا حالا با این در واقع سبک بلوپرینت کار نکردن یه مقداری گیج کننده باشه، ولی اصلا چیزی گیج کننده ای نیستش. در ادامه بهتون نشون میدم که خیلی کار کردم باش راحته و اصلا نیازی نیست از چیزی بترسید. ما در پنل سمت راستمون میتونیم فانکشن هامون رو طراحی کنیم یا تعریف کنیم و در پنل سمت راست قسمت پایین توی دیتیلز میتونیم متغیرهای ورودی یا متغیرهای خروجی برای فانکشنمون رو تعریف کنیم. اولین فانکشنی که من میسازم on interact هست، یعنی زمانی که پلیر میاد و اینتراکت میکنه و یک دونه اینپوت براش تعریف میکنم. اینپوتی که تعریف میکنم حالا اسمش رو میذارم پلیر و نوعش رو نوع جنریک کاراکتر تعریف میکنم که شما روی هر در واقع کاراکتر بلوپرینتی بتونید این BPI رو استفاده کنید. کامپایلش میکنم. یه فانکشن دیگه هم تعریف میکنم به اسم is interactable، یعنی اون آبجکت من interactable هست یا نه. اینجا میام توی output براش یه دونه متغیر تعریف میکنم و اسمش رو میذارم interactable. نوعش نوع بولین هست. کامپایل میکنم. بلوپرینت اینترفیس من آماده است. در مرحله بعدی میام توی کاراکتر بلوپرینتم BP third person character و من جلوتر اومدم و منطق در واقع اینتراکت رو نوشتم به این صورته که شما به جای اینکه بیایید کولیژن تعریف کنید توی تمام اکتورهاتون، به جاش میایم توی کاراکترمون یک دونه trace by channel تعریف کنیم. trace by channel چیه؟ trace by channel در واقع اینه که میاد بسته به نوع چنلی که شما انتخاب کردید، بسته به نوع تریسی که شما انتخاب کردید. شما انواع اقسام تریس داریم. اگر اینجا راست کلیک کنید trace by channel، box trace by channel، capsule trace by channel، line trace by channel یا sphere trace by channel، میاد و یک خط تریس، یک خط ردیابی یا حالا یه در واقع دایره ردیابی یا یه باکس ردیابی رو از جایی که شما بهش میدید، از نقطه استارتش تا نقطه پایان میاد و براتون ترسیم میکنه و این خط به هر جا برخورد کنه میاد و یک سری اطلاعات به ما میده. خب یعنی ما زمانی که این خط بیاد و برخوردی با سطحی یا حالا هر چیزی میتونه باشه، این سطح میتونه فیزیک متریال باشه، میتونه هیت اکتر باشه، میتونه هیت کامپوننت باشه، میاد و یک سری اطلاعات ما میده با ما از این اطلاعات خروجی میتونیم استفاده کنیم. برای نقطه شروع و نقطه پایانش هم جوری که من نوشتمش میاد و از کامرای پشت سر کاراکتر لوکیشن کامرا رو میگیره، فوروارد وکتورش رو هم میگیره و میاد این مقدار فوروارد وکتور رو در مقدار 500 که واحد آنریل هست، میشه حدوداً 5 متر، ضرب میکنه. این دو تا مقدار رو به علاوه هم میکنه. get word location ما میشه نقطه استارت و مجموع این در واقع محاسبات اینجا میشه نقطه پایانمون. نوعش نوع sphere trace هست و شعاعش رو هم دادم 50 که حالا سطح برخورد رو بهتر بتونه سنس کنه. در ادامه من میام و اول چک میکنم که برخوردی که در واقع این اسفیر تریس داشته با اکتر بوده یا نه. میخوام ببینم که با اکتر هست و میام چک میکنم. میگم که اگر با هیت اکتر بوده is interactable رو میتونم ازش فراخوانی کنم، یا من اینجا دو تا در واقع BPI دارم، اینی که الان ساختیم اینجاست. میام و ازش استخراج میکنم و میگم اگر برخورد صورت گرفته، اگر ریترن ولیو داشتم و این برخورد من هیت اکتر هست،
بیا و چک کن ببین is interactable هست یا نه. این is interactable دقیقا همون فانکشنی هست که ما اینجا تعریفش کردیم. اگر is interactable بود دوباره یه شرط دیگه واسش میذارم، میگم اگر این تیکش خورده بود بیا و uninteract رو برای من فعال کن. uninteract ما یک تارگت داره و یک پلیر. تارگت من میشه همون هیت اکتر و پلیر میشه سلف، در واقع خود همین بلوپرینتی هست که کد داره توش اجرا میشه. کامپایل میکنم. منطق من برای اجرای در واقع هر نوع کد اینتراکشنی روی هر نوع آبجکتی آماده است. به جای اینکه بیام توی آبجکت های مختلف بنویسمش اومدم و توی خود پلیر نوشتمش. حالا میام و اولین اکتوری که میخوام رو اینجا اضافه میکنم. اولیش دور هست. میام و یک دونه در میسازم. همونطور که میدونید یه استاتیک مش بهش باید اضافه کنیم چون در ما در واقع یه استاتیک مش لازم داره. از توی آبجکت ها ما توی قسمت استارتر کانتنت یه سری آبجکت داشتیم. میام اینو انتخاب میکنم، این فلش رو میزنم و اعمال میشه. حالا در ادامه من میخوام که بتونم رنگ درم رو هم عوض کنم. چیکار میکنم؟ میرم توی کانستراکشن اسکریپت، در رو میگیرم، ست متریال رو انتخاب میکنم. اینا رو همه رو توی ویدیوهای قبلی داشتیم. اینو میام پروموت میکنم به یک وریبل، اسمش رو میذارم new material. کامپایل میکنم. این از متریالم و برای منطق کدم تمام اینا رو پاک میکنم. من هیچ کدوم لازم ندارم. برای منطق کدم اول از همه من یک متغیر لازم دارم برای چک کردن باز و بسته بودن در از نوع بولین. میگم که is open رو یه شرط میذارم براش. میگم اگر که باز هست، اگر is open در واقع true هست که خب هیچی، یعنی در بازه. ولی اگر false هست یعنی true نیست، غیر فعاله، کامپایل میکنم که بیاد غیر فعال باشه، false باشه، بیا چیکار کن؟ بیا is open رو برای من اول فعال کن و در ادامه set relative location در رو برای من ست کن. اگر ویدیو قبلی رو دیده باشید ما از نود تایملاین استفاده کردیم. اینجا هم میخوایم از نود تایملاین استفاده کنیم. پس بین متغیرم و بین set relative location هم تایملاین رو در واقع فراخوانی میکنم، بازش میکنم. new track از نوع وکتور هست. روی محورهای y و z ما کاری نمیخوایم بکنیم، قفلشون میکنیم. ببخشید روی x و y کاری نمیخوایم بکنیم، روی z میخوایم در رو بالا پایین کنیم. دو تا کی تعریف میکنم. اولیش در تایم 0 و موقعیت 0، دومی در تایم 5 ثانیه و موقعیت 350. دو تا کی رو انتخاب میکنم، راست کلیک آتو میکنم تا یک کرو خیلی روون برای من درست کنه. برمیگردم توی ایونت گرافم و منطق باز و بسته شدن در من آماده است. فقط باید لوکیشن رو به set relative location بچسبونم و بعد در ادامه مجددا باید این متغیر رو غیر فعالش کنم که از در واقع نود فینیش
میام و میگم وقتی که تایملاین من کارش تموم شد بیا و متغیر رو غیر فعال کن و در ادامه کار بیا و ریورس کن. یعنی چیکار میکنه این کار؟ یعنی اول یک بار تایملاین من میاد لوکیشن در رو از 0 میاره به 350 در محور Z و وقتی که کارش تموم شد دوباره میاد این متغیر رو فالس میکنه و دوباره از 350 از نود ریورس میاره به 0. کامپایل میکنم. حالا تنها کاری که باید بکنم اینه که بلوپرینت اینترفیسم رو بیام و فراخوانی بکنم. میام از قسمت کلاس settings implemented interfaces از این دراپ داون add میام و سرچ میکنم BPI interacting. کامپایلش میکنم. میبینم که دوتا فانکشنی که من در واقع توی اینترفیس تعریف کردم برای من نمایش داده شد اینجا. اول میام از قسمت is interactable تیک اینتراکتبل رو میزنم. چرا؟ واسه اینکه پلیر من بدونه که این آبجکت اینتراکتبل هست و بعد میام آن اینتراکت روش دابل کلیک میکنم میگیرم و میارم میذارمش اینجا و تمام. حالا من اگه برگردم توی لولم این دری که ساختم رو بذارید من این رو پاک کنم. آبجکتی که اکتوری که ساختم رو میام میذارم توی لول تستش کنم. اول 90 درجه روتیتش میکنم و بعد جاگذاریش میکنم تا قشنگ فیت بشه با لولی که من طراحی کردم. رو میزنیم میبینیم با فشردن دکمه E پلیر به راحتی با در اینتراکت داره. در زمانی که کرو تایملاین تموم میشه خودش دوباره ریورس میشه و برمیگرده سر جاش. وقتی که دوباره بریم جلوش این دایره‌ای که میبینید دقیقا همون سفیر تریس هست و اولین اکتور من آماده شد. میام و این در رو یه جای دیگه هم توی لولم میذارم اینجا تا یک کمی چالش برانگیزتر بشه. متریال در رو هم میتونیم تغییر بدیم. البته من فراموش کردم اکسپوز کنم متریال رو. میتونیم از این قسمت اینستنس ادیتابل فعالش کنیم یا بیایم اینجا به این در واقع آیکون پلک رو چشم رو فعالش کنیم. اینستنس ادیتابل فعال میشه. کامپایل میام و تایپ میکنم بریک. متریال هایی هست که توی استارت کانتنت به من داده. اینجا هم به همین صورت متریال دیگه انتخاب میکنم و یک در دیگه هم لازم دارم برای در واقع این قسمت پایانی زمانی که کلید رو ما میخوایم فعال کنیم. حالا قبل از اون بریم کلید رو با هم دیگه بسازیم. Actor Blueprint BP underline key بازش میکنم. یه استاتیک مش براش تعریف میکنیم. استاتیک مش ما در واقع یک دونه کلیژن هم لازم داره. حالا میگم چرا. نوع کلیژنش سفیر کلیژن باشه و یه مقداری از توی استارت کانتنت ما یک آبجکتی داریم به اسم ستاچو. یک مجسمه ای هست. سفیر رو یه مقدارش رو بیشتر میکنم 100 و متریال این رو تیرش میکنم تا بهتر دیده بشه. ریس میام توی ایونت گراف این نوتا رو پاک میکنم چون نیازی ندارم بهشون. چرا من کلیژن رو استفاده کردم؟ میخوام در واقع زمانی که پلیر نزدیک این مجسمه من که نقش کلید درمون رو داره پلیر بهش نزدیک میشه یه سری اتفاقات توش بیفته. مثلا دور خودش بچرخه از جاش بلند شه و
یه سری جلوه‌های بصری که نشون بده این آیتم مهمی هست توی بازی. قبل از اون میام و یه کامپوننت جدید اضافه میکنم به اسم rotating movement. این rotating movement به صورت پیش‌فرض فعاله، پس میام و اول از همه غیر فعالش میکنم. یک حالت چرخشی دور محور Z رو به آبجکت ما میده. خب پس من میگم زمانی که پلیر اوورلپ کرد با این سفیر، اول از همه چک میکنم ببینم که پلیر من پلیر third person هست یا نه، و اگر که بود میگم که rotating movement رو activate کن و در ادامه جای اکتور من رو هم تغییر بده. اینو دیگه حتما بلدید. و وقتی که پلیر به آبجکت من نزدیک بشه، من اگه اینو بذارمش توی سین، خب این از جاش بلند نشد. چرا؟ به خاطر اینکه اینجا یادم رفته بود لوکیشن رو آپدیت کنم. این نزدیک آبجکت هم بشم، از جاش بلند میشه و میره بالا. این داری ارتفاعش زیاده، ارتفاعش رو میتونم کم کنم، میکنمش 100. خب آبجکت من آماده است. من باید یک متغیر دیگه تعریف کنم به اسم has key، یعنی کلید فعال هست یا نه، کاراکتر من کلید رو داره یا نه. حالا اسم گذاریش به خودتون برمیگرده. میخوام زمانی که پلیر دکمه ای رو فشار داد، این آبجکت از روی سین حذف بشه یا هایت بشه و متغیر هزکی من فعال بشه. خب میگم که اگر که یک بار کلید فشار داده بشه، کلید ای فشار داده بشه، هزکی من رو فعال کن و set actor hidden in game رو فعال کن. دوباره همین رو انتخاب میکنم، پایین پیست میکنم، میگم اگر دوباره فشار داده شد هزکی رو غیر فعال کن، یعنی شما انگار کلید رو برداشتید دوباره فشار میدید، کلید رو میذارید سر جاش و دوباره نشون بده توی سین. میام و یک نود فلیپ فلاپش اضافه میکنم، میگم یک بار اگر اینتراکت کرد این کارو بکن، بار دوم اگر اینتراکت کرد این کارو بکن. خب منطق کلید ما هم آماده است، فقط باید دوباره اینترفیس رو بهش اضافه کنیم و کامپایل از قسمت اینترفیس ها is interactable رو آن میکنیم و ایونت آن اینتراکت رو فراخوانی میکنیم. این هم از کلید من. میرم تستش میکنم، کاراکتر نزدیک میشه، کلید میاد بالا، ای رو میزنم و کلید رو برداشتم. حالا اگه من برگردم دوباره اینجا و ای رو دوباره بزنم، کلید برمیگرده سر جاش. خب برای در نهاییمون که اینجاست ما یه بلوپرینت مجزا لازم داریم. میام و همین در رو در واقع داپلیکیتش میکنم، اسمش رو میذارم main 2، بازش میکنم. تمام منطقی که
در واقع توی مین دورم توی تمام در رو داشتم رو اینجا هم دارم، منتها با یک تفاوت. من میخوام که به اکتور کلیدم دسترسی پیدا کنم و چک کنم ببینم که این متغیر true هست یا false. میام و از نودی به اسم getActor class استفاده میکنم. توی این نود میام و اکتور BP کی رو فراخوانی میکنم، حالا کدومش بود، فکر کنم دومیه، و میگم اگر BP کی فراخوانی بشود چک کن ببین که has کی فعاله. اگر که فعال باشه بیا و چیکار کن، یه برانچ به من بده. اگر که فعال باشه این کد رو ران کن. اگر فعال نبود بیا و یه پیغامی واسه من در واقع روی صفحه بزن. نود پرینت اسکرین رو که فانکشن در واقع مخصوص دیباگ هست میام و فعالش میکنم. پیغام که دلم میخواد رو تایپ میکنم. you need a key، رنگش رو به قرمز تغییر میدم. durationش 3 ثانیه. کامپایل. میرم و مین دور رو توی مپم میذارم. رنگش رو تغییر میدم به متال که یه مقداری جذابتر باشه. براش متال. خب میام و بازی رو ران میکنم. در اول نیازی به کلید نداره، به راحتی باز میشه. میام و در دوم هم نیازی به کلید نداره، به راحتی باز میشه. به در سوم که میرسم میگه you need a key. برمیگردم، کلید رو برمیدارم. در رو باز میکنم و پازل من تموم میشه. برای اینکه این اسفیر رو نبینید و این تریس ها و اینا اگر یه مقداری ازتون میکنه، بیاین توی third person character و trace channel رو بذارید روی نام. سرعت باز و بسته شدن درها رو هم میتونید تغییر بدید. میتونید با تغییر دادن مقدار تایملاین این کار رو انجام بدید و همچنین مکانیک جذابی رو برای بازیتون طراحی کنید. خب کلیت کاری که ما تا اینجا کردیم اینه که اومدیم و مکانیک در رو تعریف کردیم. یه مکانیک خیلی ساده، به این صورت که شما میایید لوکیشن در رو با استفاده از نود تایملاین یک کرو خیلی خیلی نرمی بهش میدید، به متغیری سر راش میذارید و با ایونتی که توی بلوپرینت اینترفیسمون تعریف کردیم میایم و اینو فراخوانی میکنیم. کلید هم به همین صورت، مین دورمون هم به همین صورت و تمام این ایونت ها در نهایت میان یک جا تجمیع میشن که اون توی third person character هست. یعنی ما به جای اینکه توی هر اکتوری بیایم و دکمه ای رو تعریف کنیم، یک سری کد اضافی در واقع غیر ضروری رو به اکتورمون اضافه کنیم، میایم و تمام اون کارایی و کاربرد و فانکشن رو یک جا تجمیع میکنیم و فقط از توی کاراکتر فراخوانیش میکنیم. به همین صورت شما اگر هر چیز دیگه، هر نوع اکتور دیگه لازم داشته باشید، فقط کافیه که در واقع کدی که اون اکتورتون میخواید انجام بده رو پیاده سازی بکنید و در نهایت uninteractive blueprint interface رو بهش وصل کنید.
خیلی ممنونم که تو این ویدیو همراه بودید. یک مقداری طولانی شد ولی یکی از کارهایی مهم و یکی از کاربردهای مهم بلوپرینت اینترفیس رو با هم دیگه بررسی کردیم. منتظر ویدیوهای جدید باشید. لطفاً لایک و سابسکرایب هم بکنید چون خیلی به من انگیزه میده و توی ویدیوی بعدی میبینمتون.